واقعا اونی که این دوربین رو داد دستم. این شما و اینم موزه موسیقی. گر ز حال دل خبر داری بگو، ور نشانی مختصر داری بگو. مرگ را دانم ولی تا کوی دوست، راه اگر نزدیکتر داری امروز اومدم موزه موسیقی. قبلا هم اومدم، خیلی جای باحالیه. اینجا تو منطقه الهیه است، اگر اسمشو بزنین گوگل لوکیشنش میاد. جای باحال و با کلاس و فاخریه. توی 2 طبقه انواع سازهای مختلفو داره، سازهای اساتید بزرگ، کلی حتی وسایل شخصی و اینجور چیزاشون هم هست. بعد توی زیرزمینش کارگاه سازی داره، درست گفتم؟ بعد اونجا ساز خودشون درست میکنن. اگر ساز معروفی داشته باشین قیمت گذاری میکنن. اساتید مختلف هستن. اگر مبتدی هستین ساز میدن بهتون که بزنین. حتی اگر حرفه‌ای هم هستین باز سازای حرفه‌ای تر میدن که بزنین دیگه. عرضم به حضورتون که استودیو داره، میتونین بیاین تو استودیوش تمرین کنین. بعد یه کافه باحال داره پشت موزه است. و راستی یادم رفت بگم بلیت ورودیش هم نفری 40 تومنه. شما هم حتما بیاین یه سری به اینجا بزنین و این سازهای خفن رو ببینین. اگه ویدیو هامونم دوست داشتین یادتون نره که لایک کنین، ساب هم کنین و نظرتون هم واسه همون بنویسین. بای.